سلام دوستان، مهدی ام کوچیک همتون خیلی مخلصیم. امروز اومدم واسه آموزش قرمه سبزی رو میخوام بذارم. با من همراه باشید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. عاشقتونم. برام کامنت گذاشته بودید، گفتم انجامش میدم. چشم. امروزش هم نهار قرمه سبزی بود شرکت، گفتم براتون بذاریم. خب برای آماده کردن قرمه سبزی ما واسه 1 کیلو گوشتمون به 300 گرم پیاز احتیاج داریم. خب ما میریم خورد کردن پیازه. میتونید چرخش کنید، میتونید نگینیش کنید. من خلالی میکنم. من پیاز رو قشنگ خلالی میکنم. هر 1 کیلو گوشت 300 گرم پیاز. اگه میخواستید خورشتون 4 ساعت آماده شه، 5 ساعت آماده شه، مثل من که شرکت وقت زیادی نداریم از شب قبل آماده نمیخوایم بکنیم، میتونید 500 گرم اصلا بذارید. هر چقدر پیاز بیشتر باشه لعاب خورشتون بیشتره، زودتر جا میافته. پس پیاز زیادی باعث شیرین بودن، میگن شیرین میشه خورش، درست میگن. ولی 500 گرم اگه بزنی هر 1 کیلو واسه گوشت لعاب بهتری میندازه. بریم که با هم داشته باشیم. خب دوستان، ما پیازمون خیالی کردیم، ریختیم داخل قابلمه‌مون. ببینید ریختیم داخل قابلمه. اینقدر روغن هنوز نریختم، روغن داغ قشنگه. یه ذره آب پیاز تا خوش شد روغنمون رو اضافه میکنیم. روغن هم زیاد نریزید چون سبزی که قبلا سرخ شده خودش روغن داره. در این همین حد کافیه، خورشتون روغنی میشه. خب ما قشنگ با شعله بالا سرخش میکنیم. خب دوستان، ما پیازمون که داره سرخ میشه یه تایمی میذاریم واسه گوشت خورد کردنمون. حالا میایم گوشتمون رو خورد میکنیم. اینم بگم واسه قرمه سبزی گوشتتون رو ریز نگیرید، چون وقتی لوبیا میاد سبزی هم که خودش رنگش مشکیه، گوشتتون گم میشه، نمیتونید خورشتون رو بکشید. واسه مجلساتون حتما من خونه کاری ندارم، اما واسه مجلس و تالار و عروسی و حالا ختم و تعداد بالا منظورمه، گوشتون رو درشت بگیرید. من این گوشت رو خورد کنم بریم با هم برگردیم. خب دوستان، ما پیازمون ببینید در این حد اوکیه. من خوشم نمیاد پیاز سفید باشه گوشت بره. پیاز یکم طلایی شه، بعد گوشتی که شسته شده قشنگ تپش گرفته شده تمیز مرتب. وقتی گوشت رو میریزی یکم شعله میدی. وقتی گوشت رفت داخله شعله میدی. نمک مثل یا میگن گوشت صرف میشه چون خورش تایه زیادی میخواد. نمک تو بزن. این نمک رو میزنی، یه برامش میزنی، میای سراغ زردچوبه، زردچوبه رو میزنی، ادویات رو بزن، ادویات نصف بره، زردچوبه، فلفل قرمز، پودر سیر، فلفل سیاه، ادویه قرمه سبزی، ادویه کاری، خب ما ادویه‌مون داریم آب لیمو. حالا فهمش بزنید.
اضافه میکنیم. خب ما سبزی رو اضافه کردیم، قشنگ گوشتمون تفت کرد. سبزی که قبلا سرخ شده بود. ببینید یه چیزی بدم، یه نکته اینه که اگه میخواید قرمتون سیاه شه، اگه سیاه دوست دارید باید سبزیتون بیشتر سرخ کنید یا بیشتر تفت بدید. ولی من دوست ندارم قرمتون خیلی سیاه شه، یکم به سبزی بزنه، اگه سبز باشه یکم مایه به سبز و مشکی باشه، پس من زیاد تفتش نمیدم، همون تفتی که قبلا دادم و بسشه دیگه، نیاز نیست بیشتر تفت بدم. حالا نوبت لوبیا. بچه‌ها میخواید قرمتون بخوره میتونید نصفشو چیزی بذارید، نصفشو قرمز. حالا من نداشتم، شانس شما ببینید نداشتم چیزی، حالا من همه کامل قرمز زدم. هر 1 کیلو 20 گرم الی 25 گرم. سبزی هم هر 1 کیلو هر یه نفر، ببخشید اشتباه گفتم، لوبیا هر یه نفر 20 گرم، سبزی هم هر یه نفر 30 گرم به ازای 1 نفر. اما لوبیامون هم تفت ریز باید بخوره، قبلش ریز خورده همراه با نمک زدیم که لوبیا صفر نشه، راحت پخته شه. حالا ما یکم رو اضافه میکنیم بهش. کافیه. سیر میزنیم و میکسش میکنیم دوباره. خب این کمش میکنید بچه‌ها، کمش کنید قشنگ روغن بس فعلا آب نریزید. بریم سراغ لیمو عمانی. خب دوستان لیمو عمانی ها رو ببینید سالمه. شما سوراخش میکنید، سوراخش کنید، بشومینش، 2 بار آب بکشید، بعد 3مین بار آب بریزید، بذارید تو شعله. بریم که خب الان موقع ریختن آب داخل خورشتمونه. قشنگ روغنشو پس داد. ببینید این موقع آب جوش میریزید، آب جوش. خب دوستان آب قشنگ جوش، آب جوش میاد داخل خورشت. قشنگ جوش، آب سرد نریزید، بذارید قشنگ لاب بندازه، آب جوش لاب میندازه. خب اینو وقتی ریختی آب بذارید کنار، یه به همش بزن ببینید چجوری شده. قشنگ یه جو زیاد کن تا آخر، زیاد تا آخر شعله بود، نترس ته نمیگیره. تا موقعی که قل درشت میزنه، قل زیاد میزنه ته نمیگیره، این آبش کمه، چون باید 5-6 ساعت بجوشه دیگه. آب بریزید، دوباره همش بزنید، کمه باز. خب فکر کنم کافیه. خب بچه ها این به قل رسید، خواستید کم کنید بهش نعنا اضافه میکنید و رب انار. بریم که ادامه برنامه‌مون رو بگیریم. خب دوستان قشنگ خورشت ما داره قل میکنه، نعنامون اضافه میکنیم، لیمو عمانیمون هم که جوشوندیم ترکیشو گرفتیم ریختیم داخل خورش. اینم رب انار. خب خورشت ما همه چیشو زدیم، درشو میذاری به هم بزنید، شعله‌شو کم کنید. بچه این کف هم بگم این کف خود روغنه،
موقعی که داره قل میکنه کف روغن میاد بالا. وقتی من درشو میذارم روغن، یعنی روغن به رنگ خودش در میاد، همون مشکی که میگن روغنی قرمه سبزی میشه در میاد. خب بریم که ما هم داشته باشیم. خب دوستان عزیز، خورشت ما حاضره. حدودا 4-5 ساعت طول کشید. اصولا خورشت باید 8 ساعت باشه، چون ما شرکت باید غذا بدیم. 6 صبح اومدیم غذا رو درست کردیم، ویدیوشو گرفتیم به سختی. خب حالا میخوام تستش کنیم. ببینید خورشت کم کردم، روغنش اومده بالا، همش میزنیم. آبش رو انداخته میزون، رنگش خوب. فقط تستش میکنیم. بازم مرحله آخر اگه چیزیش کم بود بهش اضافه میکنم. اینم روغن آخرش. خب ببینیم چطور شده. به خدا که عالیه دوستان. این قرمه سبزی خیلی خوب شده. یعنی همین طریق درست کنید، انجامش بدید. روغنایی که گفتم بزنید، نعنایی که گفتم بزنید. لایک، کامنت، سابسکرایب فراموش نشه. خواهش میکنم حمایت کنید تا ازتون انرژی بگیرم ویدیوهای بهتر بسازم. مخلصیم.